آقا سلام، خیلی مخلصیم بچه ها، دمتون گرم. امروز فکر کنم هلوش یکم دوم بهمن ماه، فکر کنم تا ویدیو رو هم بذاریم تو همین هلوش میفته. اولا یه سوال بچه ها تو یوتیوب کردن که دیدن که ما این پودر شکر رو واسه زنبورا ریختیم. یه سوال خیلی جالب شد، گفتم آقا ما میتونیم این پودر شکر رو واسه کمبود عسل زنبور بریزیم؟ بچه ها ما دو مدل کمبود داریم، یه مدل کمبود داریم اینجوری که مثلا زنبور ما 5 قاب 4 قاب عسل داره، یعنی یه کمبود خیلی کمی توش محسوسه. به خاطر همین ما میایم با پودر شکر یا شکر خوش بهش تغذیه میکنیم یا با خمیر شیرین که اون کمبوده توی زنبورا احساس نشه، یعنی نرسیم با آخر زمستون که دیگه زنبور هیچی نداشته باشه به گشنگی بخوره. اما یه سری کمبودا داریم، یعنی اینکه شما مثلا 5 قاب زنبور داری یا یه زنبور ضعیف داری، هیچ دیگه عسل واسش نمونده، یعنی عسلش بحرانیه نبودن عسلش، اون وقت دیگه شما با پودر شکر و خمیر شیرین اینا نمیتونین این کمبوده رو جبران کنین. باید چیکار کنین؟ باید بهش عسل بدین. چجوری عسل بدین؟ عسل رو نباید بریزین تو ظرف بهش بدین یا تو نلبکی یا عسل رو نمیدونم، به قول بچه های میگفتین آقا ما میتونیم عسل مثلا قاب عسل بگیریم قاش بدیم روشو بذاریم واسش که اینا برن بخورن، نه اصلا نیازی به این کارا نیست. فقط کافیه که یک قاب عسل سالم به کندوتون تزریق کنیم، بدین بهش. الان ما 2 تا کندو داریم ضعیفن، یکیشون تعداد قابای عسلش بیشتر از جمعیتشه، یکی تعداد قابای عسلش کمتر از جمعیتشه. ما الان میخوایم بریم از این کندو یه قاب عسل بگیریم بدیم به اون یکی کندو واسه تغذیه. بیایم بریم ببینیم چه خبره. دودی بچه یادتون نره تو این آب و هوا، دودی یه عضو جدا نشدنی از زنبوراتون، ربطی نداره که زنبورتون چقدر نژادش خوبه و این حرفا، دودی باید باشه. این ببینیم مثلا این کندو، این کندو تقریبا 1.5 قاب 2 قاب زنبوره و از این 1.5 قاب 2 قاب اینا اضافن. نگاه کنین این عسل اضافه، یه ذره توش گرده است. ما همینو ور میداریم، این هلوش 1 کیلو روش عسله، میدیم به اونی که از کندو. نگاه کنید این دیگه کندوی ضعیف شده، آره دیگه ریخته دیگه جمعیتش دیگه، این البته از اول هم بیچاره یه کوچولو ضعیف بود. آره پس این پروبیوتیک ما کجا گذاشتیم؟ آقا اینا هم که یادتون نرفته، این پروبیوتیک به همراه پودر شکر ازش 100 تا ویدیو درست کردیم، 2-3 تاش توی یوتیوب، 2-3 تاش هم توی اینستا، دیگه نیازی به توضیح و اینا نداره. میدیم بهشون یه ذره، اینم کمک خیلی خوبیه توی زمستون بچه ها. خیلی شما اگه بتونین از پروبیوتیک استفاده کنین خیلی شما رو از داروها بی نیاز میکنه. دیگه برین توضیحاتشو توی ویدئوی کامل‌تر ببینین. دیگه این از این میریم که واسه کندوی ضعیف شده. آقا خیلی سوال میکنه، میگه آقا مثلا از این کندوها به اون کندوها مثلا عسل ندین، ضعیف مریضی میره فلان. خب این در صورتی که شما نشناسی کندو تو. و بعد اینکه این دیگه انقدر ضعیفه در حال موت دیگه ما داریم. آقا شما اگه نشناسی کندو تو من حق میدم بهت. اینو یه جا بذاریمش که خراب نشه عسلش. کندویی که دیگه در حال موت و در حال ریزش تمامه، حالا بخوایم بزنه کمکش کنیم چی میشه مگه؟ دیگه این دیگه بچه این دیگه از اون حالت گذشته. آره از کندوی مثلا 7-8 قابی نباید بگیری بدی به از این یک قاب جمعیت این کندو، یا مثلا از این بچه ها مثلا میرن از این کندوی ضعیف شده 2 قابی میرن عسل برمیدارن میدن به 8 قابیشون. خب در اون حالت اشتباهه. حالا این قاب تمامه دیگه، این هیچ نه، این تاثیر به جاش جا. بچه ها اصلا نیازی نیست شما قابو باز کنین ها، اینو بذار بقید. اصلا نباید باز کنین قابو، همین جوری همین کافیه، بذاریم بقید خودشون راهشون رو پیدا میکنن، خودشون نم نم میام روش خودشون میدن. اینم از این بچه ها، این برای زنبورای خیلی ضعیف این کار میکنم. ما زنبورای قوی رو دیدین که زنبور قوی تون که دیگه کار خودش انجام میده. بچه ها میگه زنبور ضعیف رو داریم چیار کنیم، اینم برش شکرم ریختیم. اینو ببندم یه توضیح کامل هم که آخرش بدیم. هیچ وقت هم جلوی کندوتون وای نستین، باش کار کنین، همیشه باید پشت کندو بایستین. خب آقا یه توضیح اول کار دادیم، یه توضیح مابین کار دادیم، پس اینو متوجه بشین بچه ها کمبود ها متفاوته، یه مدل این مدل کمبوده، یه مدل هم اصلا نبوده اصله. پس زمانی که کمبود دارین، یعنی کمبودهای جزئی دارین، میخواین یا اینجوری بهتون بگم، میخواین مطمئن تر زمستون رو بگذرونین، میتونین با پودر شکر، میتونین با شکر خوش، با خمیر شیرین به کندوهاتون تغذیه کنین
از همین الان واسه بچه‌ای که تو ذهنشون دارن آقا میتونیم کیک گرده بدیم، اصلا نمیتونین بدین. بچه‌ها باز میان این سوالو میپرسین کیک گرده اصلا داستانش متفاوته. پس چی شد؟ خمیر شیرین فقط، پودر شکر یا خود شکر خشک واسه جایگزین کمبودهای جزئی زنبور. و این یکی از روشایی که میتونین باهاش پروبیوتیک بدین، چون تو این فصل که نمیتونین به شربت بدین و این هم یکی از راه‌های درمانشه تو این فصل. این سه حالت واسه کمبودها یا برای خیال جمعی زنبوردار واسه زمستون گذرانیه. اگر کندوی دارین که ضعیفه و خیلی ضعیف، مثل این کندویی که شما دیدین دو قابه سه قابه و اصل نره، میتونین یه قاب اصل از یه کندوی دیگه اگه دارین بهش بدین تا این ضعفش از بین بره، بتونه بگذرونه این زمستونو. ولی واسه کندوی قوی تر این داستان یه ذره متفاوته. اصولا کندوی قوی تر باید اصل داشته باشن، باید حواستون باشه. اگر نباشه بعد از یه جای مطمئن حتما تهیه کنین. شما نمیتونین از کندوی ضعیفتون اصل بگیرین واسه کندوی قویتون، چون این کندوی ضعیف دلیل های ضعیف شدنش امکان داره بیماری ها باشن، امکان داره هزار و یک دلیل دیگه داشته باشه واسه اینکه ضعیف شده باشه. پس حتما مراقب باشین. از کندوی قوی میتونین یه اصل وردارین بدین به کندوی ضعیف، اگه مثلا زیاد داره، اگه خیلی مازاد داره، ولی از کندوی ضعیف اصلا این کار رو انجام ندین. نه واسه بچه که خیلی نگرانن. خیلی دوستتون داریم.